سلام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. مژگان هستم، به کانال من خیلی خوش اومدید. در این ویدیو آموزش کامل این مدل کلاه فرانسوی رو تماشا میکنید که تمام نکات و مراحل بافتش رو در ویدیو آموزش دادم و شما به راحتی میتونید این کلاه رو برای هر سایزی ببافید. این کلاه رو میتونید برای خانم ها و دختر بچه ها ببافید و همچنین مناسب آقایون و پسر بچه ها هم هست. ببینید من برای بافت این کلاه از این کانوا استفاده کردم که در ادامه ویدیو مشخصات کانوا هم بهتون میگم و برای این سایزی که بافتم حدودا 90 گرم از این کانوا استفاده کردم. کلاف های من 50 گرمی هست، پس تقریبا 2 کلاف احتیاج داشتم. برای بافت این کلاه شما متناسب با سلیقه خودتون از انواع کانواها میتونید استفاده بکنید. این کلاه رو با میل سیمی بافتم و کاملا بدون درز هست. این قسمت لبه بافت حاشیه ایتالیایی انجام دادم. ببینید لبه بافت این شکلی هست. و اینجا برای لبه کلاه کشباف 1:1 بافتم. از اینجا به بعد از یک مدل کشباف استفاده کردم که این مدل کشباف کاملا حالت کشی داره و قسمت روی باف این شکلی هست، پشت بافت هم این شکلیه. در واقع از هر دو سمت کلاه میشه استفاده کرد و پترن هر دو سمتش واقعا قشنگه. پس از اینجا به بعد این مدل باف رو انجام دادم. اینجا یه خط تا ایجاد کردم و کلاه دقیقاً از اینجا تا میخوره و از اینجا به بعد دوباره همون مدل باف رو بافتم و قسمت بالای کلاه هم به تدریج کوچیک کردم. اینجا تقسیم بندی انجام دادم و به تدریج کلاه رو جمع کردم. این قسمت بالا هم یه کوچولو بافت تنابی انجام دادم. پس اینجا قسمت روی کلاه هست و از پشت کلاه هم میشه استفاده کرد. من کل کلاه رو برعکس میکنم. اینجا قسمت پشت کلاه هست. ببینید پترنش این شکلیه. این هم قسمت بالای کلاهه. ببینید اینجا دیگه اون منگوله رو ندارم، ولی خب میتونم اون منگوله رو بفرستم این سمت بافت. با انگشتم این منگوله رو اینطوری میتونم بفرستم اینجا. بافت تنابی رو اینطوری فرستادم قسمت پشت بافت. ببینید در واقع اگه اینجا هم این شکلی باشه هیچ اشکالی نداره و اینطوری هم قشنگه. پس از این سمت بافت هم میشه استفاده کرد و پترنش این شکلیه. اینجا هم همون خط تا هست و کلاه دقیقاً از اینجا تا میخوره. اینجا قسمت پشت کلاه هست و برای این قسمت لبه از این کش‌های نامرئی استفاده کردم. ببینید اینجا 2 ردیف کش لابلای بافتم کشیدم. اینجا خب قسمت پشت بافت هست و این کش رو از اینجا لابلای بافت کشیدم. من دوباره کلاه رو برعکس میکنم. اینجا قسمت روی بافت هست. اون کش اصلا اینجا مشخص نیست و از این قسمت پشت لابلای بافت کشیدم. مدل کشی که لابلای بافت کشیدم چون بیرنگ و نامرئیه و همچنین خیلی نازکه زیاد مشخص نمیشه. پس از هر دو سمت میشه استفاده کرد. این کش رو برای جمع شدگی بیشتر این قسمت کلاه که دور سر میفته لابلای بافتم کشیدم. ببینید اینجا کاملا حالت کشی داره و اینطوری جمع میشه. قطر کلاه فرانسوی یعنی این قسمت کلاه رو متر میزنم. اینجا حدوداً 28 سانتی متره. از اینجا تا قبل از این خط تا 6 سانتی متره و کشباف اینجا هم حدوداً 2 سانتی متره. خب اینم از یه سری توضیح در مورد این کلاه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید و سبک ویدیوهای من رو میپسندید این ویدیو رو لایک بکنید. لایک کردن و کامنت گذاشتن شما به من خیلی انگیزه میده تا ویدیوهای بیشتری رو با شما به اشتراک بذارم. بریم با هم دیگه آموزش این کار رو شروع بکنیم. امیدوارم که استفاده بکنید و لذت ببرید. این نخی است که من استفاده میکنم که 50% از پشم مرینو هست، 50% هم از پلی آکریله. هر کلافش 50 گرمه، حدوداً 75 متره. ببینید نخ کانوا هم این شکلی هست، نسبتاً کلفته. متناسب با ضخامت همین کانوا برای قسمت کشباف از میل 4 میلیمتر استفاده میکنم و قسمت اصلی رو با نیم میلیمتر بزرگتر میبافم که برای من میشه 4.5 میلیمتر. الان میل سیمی که اینجا دارم 40 سانتی متر هست، یعنی طول میل سیمی 40 سانتی متر هست و قطر میل ها 4 میلیمتره. اینجا با این میل که برای من 4 میلیمتر هست برای قسمت کشباف که دور سر میفته یک نمونه بافتم.
اینجا چند تا دانه سر انداختم و کشباف 1 در 1 رو انجام دادم به صورت رفت و برگشتی، یعنی 1 دانه به زیر بافته شده و 1 دانه به رو. این نمونه رو یک مقدار در حالت کشیده مت میزنم. ببینید خیلی اینطوری از هم باز نمیکنم. یک کوچولو اینطوری از هم باز میکنم، روی سطح صاف میذارم، مت رو وسط بافتم میذارم، اینجا رو دوباره یک کوچولو اینطوری میکشم، قشنگ از هم باز میکنم و مرتبش میکنم. بافت رو یک کوچولو کشیدم، متر رو اینجا گذاشتم و 10 سانتی متر در نظر میگیرم. تعداد دانه های قسمت که میشه 10 سانتی متر رو میشمارم که برای من 17 تا دانه میشه 10 سانتی متر. من قبلا خب دقیق تر اندازه گیری انجام دادم و 17 تا دانه برای من میشه 10 سانتی متر. پس شما هم باید با کانوا و همچنین میل مناسب مثل من یک نمونه ببافید و کشباف 1 در 1 انجام بدید و در حالت یکم کشیده متر بزنید. پس من نمونه بافتم و اندازه زدم و 17 تا دانه برای من شد 10 سانتی متر. دور سر رو برای این کلاه حدوداً 56 سانتی متر در نظر گرفتم و تعداد دانه ها رو اینطور حساب کردم که 56 سانتی متر دور سر رو ضرب در 1/7 دانه کردم که این عدد حاصل تقسیم اندازه‌گیری کانوا هست. یعنی 17 تقسیم بر 10 میشه 1/7 دانه. حاصل این ضرب میشه 95/2 دانه. تعداد دانه های نهایی حتما باید مضربی از 8 باشه و وقتی تقسیم بر 8 میشه عدد زوجی به دست بیاد. پس من اینجا 96 تا دانه در نظر گرفتم که به این عدد نزدیک هست و این ویژگی ها رو داره. یعنی وقتی تقسیم بر 8 میشه عدد صحیح به دست میاد و عددی هم که اینجا به دست میاد 12 هست و عدد زوجی هست. پس به این 2 تا نکته حتما دقت بکنید. شما هم هرچی اینجا به دست آوردید چند تا دانه بهش اضافه بکنید یا کم بکنید تا به عددی برسه که مضربی از 8 باشه و وقتی تقسیم بر 8 میشه عدد زوجی به دست بیاد. پس من محاسبات رو متناسب با سایز و کانوا اینطور انجام دادم. شما هم باید متناسب با سایزتون و ضخامت کانوا این محاسبات رو انجام بدید و حتما به این نکاتی که اینجا گفتم دقت بکنید. پس من ابتدای کار 96 تا دانه سر میندازم. من میخوام دانه ها رو به روش ایتالیایی سر بندازم، ولی اگر شما میخواید دانه ها رو به روش معمولی سر بندازید اینجا باید 1 دانه اضافه تر در نظر بگیرید که برای وصل کردن هست و بعداً از میل خارج میشه و در نهایت باید تعداد دانه هایی داشته باشید که اینجا حساب کردید که باید مضربی از 8 باشه و این ویژگی رو داشته باشه. پس من میخوام دانه ها رو به روش ایتالیایی سر بندازم و ابتدای کار 96 تا دانه سر میندازم. من 96 تا دانه به روش ایتالیایی سر انداختم و اینجا یه حاشیه ماشینی دارم. ببینید لبه بافتم این شکلی هست. پس من دانه ها رو به روش ایتالیایی سر انداختم و این حاشیه رو که از 2 تا رشت تشکیل شده بافتم. آموزش این مدل سر انداختن رو قبلا در کانال گذاشتم، هم در حالت رفت و برگشتی هم گرد بافی که ویدیوشو براتون این بالا میذارم و برای این مدل سر انداختن میتونید به اون ویدیو مراجعه بکنید. قسمت حاشیه رو با میل 40 سانتی متر بافتم که قطر میل ها 3.5 میلیمتر هست. در اون ویدیو هم در مورد این موضوع توضیح دادم و اینها میل های 4 میلیمتر هست. نمونه ای که ابتدای کار بافته بودم با میل 4 میلیمتر بود ولی اینجا رو با نیم میلیمتر کوچکتر بافتم به خاطر اینکه میخوام این قسمت جمع شدگی بیشتری داشته باشه و این قسمت لبه قشنگتر باشه. پس من برای زیبایی کار حاشیه ایتالیایی رو با نیم میلیمتر کوچکتر بافتم. ببینید ولی میشه از ابتدا هم با همین میل ها، یعنی میل هایی که برای قسمت کش باف هست، دانه ها رو سر بندازیم. من فقط برای قشنگتر شدن بافتم این کار رو انجام دادم. پس این حاشیه رو من با میل 3.5 میلیمتر بافتم و از اینجا به بعد که 2 طرف باف رو میخوام به هم دیگه وصل بکنم و اینجا کشباف 1 در 1 ببافم، میل های قسمت کشباف رو وارد کارم میکنم. ببینید میل های من تعویضی هست و از اینجا میل ها رو عوض میکنم. ولی اگر شما از این میل ها ندارید کل میل سیمی رو باید عوض بکنید. این میل ها الان 4 میلیمتر هست و از اینجا وارد کارم میکنم. خب دانه ها رو روی میل میکشم و اینجا رو مرتب میکنم. قبل از اینکه 2 طرف باف رو به هم دیگه وصل بکنم دانه ها رو قشنگ اینطوری مرتب میکنم که پیچ نخورده باشن. نخم الان اینجاست، دستم میگیرم
ببینید و اینجا 2 رج حاشیه رو بافتم. از اینجا به بعد میخوام کشباف 1 در 1 انجام بدم. ببینید دانه آخر اینجا دانه زیر هست و این دانه رو میشه. این یکی میشه دانه زیر. پس اولین دانه اینجا رو به رو میبافم و علامت گذارم رو اینجا میذارم. دانه اول اینجا باید دانه زیر باشه، چون بعدن که میخوام مدل بافت قسمت اصلی رو انجام بدم دانه اول بهتر هست که دانه زیر باشه. پس دانه اول اینجا که دانه رو بود رو بافتم و علامت گذار رو بعد از این دانه گذاشتم. پس اینجا دانه اول میشه دانه زیر و به زیر میبافم. ببینید دانه زیر هست. این دانه رو هست و به رو میبافم. ببینید این دانه به زیر هست، به زیر میبافم و این دانه به رو بافته میشه. این دانه به زیر و این دانه به رو. این به زیر و این دانه به رو بافته میشه. به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج، یعنی تا اینجا. تا اینجا کشباف 1 در 1 رو بافتم. این دانه زیر بوده، به زیر بافتم. این دانه به رو، این دانه زیر هست به زیر و دانه آخر هم دانه رو هست، به رو میبافم. علامت گذار رو این سمت میندازم و در این رج دوباره دانه ها مطابق با شکلشون بافته میشن، یعنی دانه زیر به زیر و دانه رو به رو بافته میشه. این به زیر و این دانه به رو. به همین ترتیب میبافم تا انتهای رج. تا انتهای این رج رو میبافم و در رج‌های بعدی هم به همین ترتیب کشباف 1 در 1 انجام میدم و اینجا رو چند سانتیمتر به همین ترتیب میبافم. ببینید ابتدا و انتهای رج هم این شکلی هست و اینجا یک کوچولو فاصله افتاده که بعداً با استفاده از این نخ و سوزن ابتدا و انتهای باف رو به هم دیگه وصل میکنم. کشباف 1 در 1 رو انقدر بافتم، اینجا رو متر میزنم، حدوداً 2 سانتیمتره. خب پس من اینجا رو 2 سانتیمتر بافتم و از اینجا به بعد میخوام قسمت اصلی رو انجام بدم و یه مدل بافت دیگه انجام میشه. همونطور که قبلا گفتم برای قسمت اصلی از میل‌های 4.5 میلیمتر استفاده میکنم. اینجا میل سیمی که برداشتم همون 40 سانتیمتر هست، یعنی طول میل سیمی 40 سانتیمتره ولی قطر میل‌ها 4.5 میلیمتر هست، یعنی نیم میلیمتر از اینجا بزرگتر هست. خب علامت گذار ابتدای رج رو برمیدارم چون میخوام میل جدید رو وارد کار بکنم. انتهای رج دوباره همینجا میذارم. از ابتدای رج میخوام مدل باف رو انجام بدم. دانه اول به زیر هست، با میل جدید به زیر میبافم. خب دانه بعدی دانه رو هست و در این مدل باف برای دانه رو نخ رو روی کار میندازم و این دانه به این صورت از میل خارج میشه. ببینید این نخ پشت دانه رو میفته. خب و همین ترتیب رو تا انتها انجام میدم. این دانه زیر هست، به زیر میبافم و دانه رو نخ رو روی کار میندازم و به این صورت از میل خارج میکنم. ببینید یک نخ پشت دانه رو میفته. این دانه به زیر و دانه رو به این صورت از میل خارج میشه و یک دانه پشت این اضافه میشه. این دانه به زیر و دانه رو به این صورت از میل خارج میشه. پس به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج. تا اینجا به همون ترتیب بافتم. 3 دانه اینجا باقی مونده. این دانه رو هست. نخ رو پشتش میندازم، از میل خارج میکنم. این دانه به زیر و دانه آخر هم دانه رو هست و به این صورت از میل خارج میکنم. یک دانه پشتش میفته. پس میل سیمی رو عوض کردم و الان اینجا ابتدای رج هست. علامت گذار رو دوباره اینجا میندازم. خب الان میخوام رج دوم این مدل باف رو شروع کنم. در رج دوم مدل باف دانه زیر به زیر بافته میشه و دانه رو که در رج قبلی یک نخ پشتش اضافه کرده بودم در این رج به رو بافته میشه. یعنی این 2 نخ رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. و همین ترتیب رو تا انتها انجام میدم. این دانه به زیر و دانه رو، ببینید اینجا 2 نخ دارم، هر 2 رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. این دانه به زیر و این 2 رو با هم میگیرم، به رو میبافم. به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج. خب رج دوم رو تا اینجا بافتم.
این دانه زیر هست، به زیر میبافم. دانه آخر هم که دانه رو هست، این دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. علامت گذار رو این سمت میندازم و الان میخوام رج بعدی رو شروع کنم. رج بعدی دقیقا مثل رج اول که اینجا انجام دادم بافته میشه و این مدل باف از این دوتا رج تشکیل شده. این دوتا رج به همین ترتیب پشت سر هم تکرار میشن. پس الان میخوام مثل رج اول ببافم. دانه زیر به زیر بافته میشه و دانه بعدی دانه رو هست. نخ رو روی کار میندازم و به این صورت از میل خارج میکنم. یک نخ پشت این دانه میفته. این دانه به زیر و دانه رو به این صورت از میل خارج میشه. دقیقا مثل رج اول که انجام دادم. این به زیر و این دانه از میل خارج میشه. به همین ترتیب میبافم تا انتهای رج. خب پس این رج رو تا انتها به همین ترتیب مثل رج اول مدل باف میبافم و رج بعدی مثل رج دوم که اینجا انجام دادم. یعنی دانه زیر به زیر بافته میشه و برای دانه رو این دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. بعد رج بعدش دوباره مثل رج اول و رج دوم و دیگه به همین ترتیب این دوتا رج رو پشت سر هم تکرار میکنم. به همون ترتیب دوتا رج مدل باف رو پشت سر هم تکرار کردم و اینجا رو انقدر بافتم. من اینجا رو 18 رج بافتم، یعنی 9 سری دوتا رج مدل باف رو پشت سر هم تکرار کردم. خب اینجا رو متر میزنم. از دانه های روی میل تا اینجا که مدل باف رو شروع کردم حدوداً 6 سانتی متره. اینجا رو 18 رج بافتم. الان از اینجا به بعد میخوام یه دونه خط تا اینجا بندازم تا دقیق مشخص باشه کلاه از کجا باید تا بخوره. پس من تا اینجا این قسمت رو 18 رج بافتم. رج آخری که اینجا بافتم رج 18 هم هست و مثل رج دوم مدل باف انجام دادم. اون دوتا دانه رو با هم دیگه گرفتم، به رو بافتم و اینم دانه زیر هست. پس رج آخری که اینجا میبافید باید مثل رج دوم مدل بافت باشه. از اینجا به بعد همون خط تا رو میخوام انجام بدم و تمام دانه ها به رو بافته میشن. از ابتدای رج دانه ها رو به رو میبافم. این دانه به رو هست، به رو بافته میشه و این دانه زیر هست، به رو میبافم. پس تمام دانه ها رو به رو میبافم تا انتهای رج. تا اینجا دانه ها رو به رو بافتم. این دوتا دانه هم به رو بافته میشن و از اینجا دوباره مثل رج قبلی دانه ها به رو بافته میشن. پس دانه ها رو به رو میبافم تا انتهای رج. خب رج دوم هم به همون ترتیب تا اینجا بافتم. این دوتا دانه هم به رو بافته میشن. علامت گذار رو این سمت میندازم. این دو رج رو به این ترتیب بافتم برای خط تا و از اینجا به بعد دوباره همین مدل باف رو انجام میدم و برای اینجا هم 18 رج مثل همینجا مدل باف رو میبافم. یعنی دوتا رج رو پشت سر هم تکرار میکنم و بعد از اینکه اینجا رو 18 رج بافتم قسمت بالای کلاه رو جمع میکنم. پس بعد از این خط تا دقیقاً باید به اندازه همینجا بافته بشه. پس من الان ابتدای رج هستم. بعد از این دو رج دوباره مثل همینجا رج اول مدل باف رو میخوام انجام بدم. دانه اول به زیر بافته میشه و دانه بعدی نخ رو روی کار میندازم، به این صورت از میل خارج میکنم و یک نخ پشت این دانه میافته. دوباره این دانه به زیر و دانه رو به این صورت از میل خارج میشه. این دانه به زیر و این دانه به این صورت از میل خارج میشه. این دانه به زیر و این دانه رو میشه و به این صورت از میل خارج میکنم. پس به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج. تا اینجا مثل رج اول بافتم. این دانه رو بوده، از میل خارج کردم. این دانه به زیر و دانه آخر هم به این صورت از میل خارج میکنم. دقیقا مثل رج اول که اینجا انجام دادم. علامت گذار رو این سمت میندازم. الان میخوام رج دوم مدل باف رو ببافم. دانه اول به زیر هست، به زیر میبافم. اینجا برای دانه رو دوتا نخ دارم، هر دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم مثل رج دوم مدل باف. این دانه به زیر و اینجا این دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. این دانه به زیر و این دوتا رو با هم دیگه میگیرم، به رو میبافم. پس به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج. خب
این رج رو مثل رج دوم میبافم تا انتها. رج بعدی دوباره مثل رج اول، رج بعدش مثل رج دوم، دقیقا مثل همینجا که انجام دادم. پس دیگه از اینجا به بعد این دوتا رج رو میبافم و اینجا هم مثل همینجا باید 18 رج بافته بشه. به همون ترتیب کلاه رو تا اینجا بافتم و همونطوری که اینجا توضیح دادم دوتا رج مدل باف رو پشت سر هم تکرار کردم و اینجا هم مثل همینجا 18 رج بافته شده و رج آخری که اینجا بافتم رج 18 هم هست و مثل رج دوم مدل باف تا انتها بافتم. از دانه های روی میل تا اینجا 6 سانتی متره. اینجا هم 6 سانتی متر بافته بودم. از دانه های روی میل تا لبه بافت هم حدوداً 14 الی 14.5 سانتی متره. پس من اینجا رو حدوداً 14 سانتی متر بافتم و الان به اون اندازه‌ای هست که برای سایزم میخوام. من برای این سایز میخوام ارتفاع کلاه حدوداً 22 سانتی متر باشه و اینجا رو حدوداً 14 سانتی متر بافتم که این اندازه 65% ارتفاع کلاه هست که در نهایت میخوام. من میخوام 22 سانتی متر باشه، ضرب درش از 5% میشه 14 و خورده ای که اینجا رو حدوداً 14 سانتی متر بافتم. پس من اینجا 60 الی 70% طول کلاه رو بافتم و شما برای هر سایزی که دارید میبافید این قسمت رو قبل از اینکه دانه ها رو کور بکنید باید متناسب با سایزتون ببافید و اینجا باید 60 الی 70% طول کلاه رو ببافید و بعدش دانه ها رو کور کنید. من اینجا میخوام 22 سانتی متر باشه و اینجا رو حدوداً 14.5 سانتی متر بافتم. این قسمت هم که دانه ها رو کور کنم چند سانتی متر بافته میشه؟ تقریباً 7 الی 8 سانتی متر اینجا بافته میشه و در نهایت به اون اندازه‌ای که برای ارتفاع کلاه میخوام میرسم. پس شما هم همونطوری که توضیح دادم این قسمت رو باید ببافید. ببینید اگر 1 سانتی متر بیشتر یا کمترم این قسمت رو ببافید هیچ اشکالی نداره. و من بافتم رو اینجا تقسیم کردم. اینجا ابتدای رج هست و من 96 تا دانه دارم. ابتدای کار 96 تا دانه رو تقسیم بر 8 کردم شد 12 و الان اینجا 8 تا تقسیم بندی انجام دادم و برای هر کدوم از این تقسیم بندی ها 12 تا دانه دارم. ببینید اینجا الان ابتدای رج هست، دانه اول بعد از علامت گذار ابتدای رج به زیر هست و تا اینجا 12 تا دانه رو جدا کردم و دانه آخر اینجا دانه رو هست. اینجا هم 12 تا دانه رو جدا کردم. دانه بعد از این علامت گذار دانه زیر هست و دانه آخر اینجا بروه. و مابقی تقسیم بندی هم دقیقاً به همین شکل هستن و همه تقسیم بندی ها دقیقاً شبیه به هم هستن. به خاطر همین ابتدای کار گفتم که تعداد دانه ها حتما باید مضربی از 8 باشه و وقتی تقسیم بر 8 میشه عدد زوجی به دست بیاد. علامت گذار ابتدای رج بود، علامت گذار رو اینجا میذارم و رج آخری که اینجا بافتم رج 18 این قسمت هست و مثل رج دوم مدل بافتم. اینجا ابتدای رج هست و الان میخوام مثل رج اول مدل ببافم و در این رج از کنار علامت گذارها هم کور میکنم. خب بعد از این علامت گذار این دانه به زیر هست، این به رو و این به زیر. این سه تا رو میخوام با هم دیگه بگیرم یکی بکنم. جهت این سه تا دانه رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم. ببینید میلم از پشت وارد دانه ها میشه و هر سه تا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. پس این سه تا رو با هم دیگه یکی کردم. و الان برای مابقی دانه ها مدل باف رو مثل رج اول انجام میدم. این دانه رو هست، نخ رو روی کار میندازم، از میل خارج میکنم، یک نخ پشتش میندازم و این دانه به زیر بافته میشه. دانه رو به این صورت و دانه زیر به زیر بافته میشه. پس مثل رج اول مدل بافت انجام میدم تا علامت گذار بعدی. ببخشید این دانه من در رفته، درستش کنم. دانه رو هست و یک نخ پشتش میندازم، این دانه به زیر و دانه رو هم به این صورت از میل خارج میکنم. به علامت گذار بعدی رسیدم و برای اینجا هم دقیقا مثل همینجا که انجام دادم سه تا دانه بعد از علامت گذار رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. اینجا هم این دانه به زیر هست، جهتش رو عوض میکنم. این دانه به رو هست، جهتش رو عوض میکنم و اینم که دانه زیر هست، جهت اینم عوض میکنم. هر سه تا رو به میل برمیگردونم، میلم از پشت میره و سه تا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. اینجا رو خوب محکم میکنم. خب برای اینجا مدل باف رو انجام میدم.
دانه رو یک نخ پشتش میندازم و دانه زیر به زیر بافته میشه. پس اینجا رو مثل رج اول مدل بافت میبافم تا علامت گذار بعدی. به علامت گذار بعدی رسیدم و دقیقا مثل اون 2 سری که انجام دادم جهت این 3 تا دانه رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم، هر 3 تا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم و برای مابقی دانه ها مدل باف رو انجام میدم. ببین مدل باف رو برای اینا میبافم، بعد از این علامت گذار هم این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم. برای هر کدوم از این تقسیم بندی ها به همین ترتیب انجام میدم تا انتهای رج، یعنی بعد از هر علامت گذار 3 تا دانه با هم دیگه یکی میشن. از کنار همه علامت گذارها به همون ترتیب کور کردم و مثل رج اول مدل باف بافتم تا اینجا. این دانه رو بوده، یک نخ پشتش انداختم، این دانه به زیر و دانه آخر هم به این صورت از میل خارج میشه، یک دانه پشتش اضافه میکنم. علامت گذار این سمت و الان میخوام مثل رج دوم مدل بافت ببافم و در این رج دانه کم نمی کنم. دانه اول به زیر هست، به زیر میبافم، اون 3 تا دانه است که با هم دیگه یکی کرده بودم و دانه بعدی دانه رو هست. اینجا 2 تا نخ دارم، هر 2 تا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. ببینید مدل باف همینطوری پشت سر هم تکرار میشه و مدل باف به هم نخورده. این دانه به زیر هست، به زیر و اینجا دانه رو هست، هر 2 تا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. این دانه به زیر و این 2 تا به رو بافته میشن. دقیقا مثل رج دوم مدل بافت انجام میدم. این 2 تا به رو بافته میشن. علامت گذار این سمت، این 3 تا دانه رو با هم دیگه یکی کرده بودم و دانه زیر هست و این دانه اینطوری به زیر بافته میشه. اینجا الان دانه رو هست، هر 2 تا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. ببینید مدل بافتم اینجا همینطوری تکرار میشه. این دانه به زیر و این 2 تا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. پس این رج مثل رج دوم مدل باف بافته میشه تا انتهای رج و در این رج همونطور که تماشا کردید دانه کم نمی کنم. خب تا اینجا بافتم، این دانه به زیر و اینجا هم این 2 تا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. پس تا انتهای رج مثل رج دوم مدل باف بافتم و الان دوباره میخوام مثل رج اول مدل باف ببافم. 2 تا رج مدل باف همینطوری پشت سر هم تکرار میشه و در این رج دوباره دانه کم نمی کنم. ببینید اینجا رو چند رج میبافم، یعنی مدل باف رو چند رج پشت سر هم تکرار میکنم و بعدش دوباره کور میکنم. پس در این رج دوباره دانه کم نمی کنم. این دانه به زیر بافته میشه و دانه بعدی دانه رو هست، یک نخ پشتش میندازم مثل رج اول مدل بافت. این دانه به زیر و اینجا یک نخ پشت این دانه میندازم. این به زیر و این به این صورت خارج میشه. پس این رج رو تا انتها مثل رج اول میبافم، رج بعدی دوباره مثل رج دوم، رج بعدش دوباره مثل رج اول و اینجا رو به همین ترتیب چند رج میبافم و فعلا دانه کم نمی کنم. پس اینجا رو من چند رج به همین ترتیب میبافم و بعدش دوباره برای هر قسمت از کنار علامت گذارها کور میکنم. اینجا رو تا رج ششم بافتم. از اینجا که شروع کردم به کم کردن تا اینجا 6 رج بافتم. یعنی در رج اول از کنار علامت گذارها کور کردم و بعدش 5 رج بافتم و الان تا اینجا 6 رج بافته شده. پس اینجا کم کردم و بعدش 5 رج بافتم و اینجا در این رج که میخوام مثل رج اول مدل باف ببافم و رج هفتم هست دوباره مثل رج اول که انجام دادم از کنار علامت گذارها کور میکنم. پس اینجا فاصله بین کور کردن ها رو 5 رج در نظر میگیریم. الان اینجا رج ششم رو بافتم مثل رج دوم مدل بافت و الان میخوام مثل رج اول مدل باف ببافم و اینجا بعد از این علامت گذار ابتدای رج این 3 تا دانه رو با هم دیگه یکی میکنم، دقیقا مثل همینجا که انجام دادم. جهت این 3 تا رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم، میلم از پشت میره و هر 3 تا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. برای مابقی دانه ها مثل رج اول انجام میدم. دانه رو به این صورت خارج میشه، یک نخ پشتش اضافه کردم، این دانه به زیر. به همین ترتیب میبافم تا علامت گذار بعدی. به این علامت گذار رسیدم دقیقا مثل همینجا یا اینجا که انجام دادم، این 3 تا با هم دیگه یکی میشن. جهت این 3 تا دانه رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم، میلم از پشت میره و هر 3 تا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم.
این دانه رو هست، نخ رو پشتش میندازم مثل رج اول مدل بافت. به همین ترتیب میبافم تا علامت گذار بعدی و اینجا هم این ستا رو با هم دیگه یکی میکنم. پس اینجا مثل رج اول مدل بافته میشه و از کنار علامت گذارها به همین ترتیب کور میکنم تا انتهای رج. به همون ترتیب بافتم، از کنار علامت گذارها از دانه ها کم کردم تا انتهای رج مثل رج اول مدل بافتم و علامت گذار ابتدای رج رو این سمت میندازم. خب الان میخوام رج بعدی رو شروع کنم و اینجا میشه رج هشتم و مثل رج دوم مدل بافته میشه. دانه اول به زیر و اینجا 2 تا نخ دارم، دانه رو هست، هر دوتا رو با هم دیگه میگیرم به رو میبافم. ببینید اینجا دوباره مدل باف همینطوری پشت سر هم تکرار میشه و مدل باف به هم نخورده. این دانه به زیر، این دوتا به رو بافته میشن. مثل رج دوم مدل بافت انجام میدم. بعد از این علامت گذار هم این دانه به زیر هست، به زیر میبافم و اینجا این دوتا به رو بافته میشن. این دانه به زیر و این دوتا رو با هم میگیرم به رو میبافم. پس این رج که رج هشتم هست مثل رج دوم مدل بافته میشه تا انتهای رج و دانه ای از دانه هام کم نمی کنم. بعد دوباره دقیقا مثل همینجا که انجام دادم 5 رج بدون اینکه کور کنم میبافم و دوباره به همین ترتیب از کنار علامت گذارها کور میکنم. یعنی ببینید اینجا من رج هفتم کم کردم که مثل رج اول مدل بافتم. بعد الان این رج هشتم هست، این رج رو میبافم تا انتها. بعد رج نهم دوباره مثل رج اول مدل بافته میشه، دانه کم نمی کنم. رج دهم مثل رج دوم مدل باف، رج 11 مثل رج اول مدل باف و رج 12 مثل رج دوم مدل بافته میشه و دوباره 5 رج بدون این که دانه کم کنم بافتم و در رج 13 که میخوام مثل رج اول مدل ببافم دقیقا مثل این دو سری که انجام دادم از کنار همه علامت گذارها کم میکنم. دوباره 5 رج دیگه مدل باف رو میبافم بدون اینکه کور کنم و بعدش از کنار همه علامت گذارها به همین ترتیب دوباره کور میکنم. پس دیگه به همین ترتیب انجام میدم و مدل باف رو یعنی 2 تا رج پشت سر هم تکرار میکنم و فاصله بین کم کردن ها رو 5 رج در نظر میگیرم، یعنی 5 رج بدون اینکه کور کنم میبافم و بعدش از دانه ها کم میکنم. به همون ترتیب اینجا رو انجام دادم. این علامت گذار ابتدای رج هست. ما بقیه علامت گذارها رو باز کردم چون دیگه جاشون مشخص بود. تقریبا اینجا به بعد دیگه علامت گذارها رو برداشتم و اینجا دیگه جاش مشخص هست. ببینید این دانه زیر همینطور مستقیم به سمت بالا رفته، اینم همینطور، اینم ببینید مستقیم به سمت بالا رفته و از کنار اینا دانه کم کردم. ببینید اینجا سری اولی هست که دانه کم کردم، بعد 5 رج بافتم، در رج هفتم دوباره کم کردم، اینجا هم دوباره 5 رج بدون اینکه کور کنم بافتم و در رج 13 هم دوباره اینجا 3 تا رو با هم دیگه یکی کردم. یعنی برای همه تقسیم بندی ها این کار رو انجام دادم. پس اینجا رج 13 هم دوباره کم کردم، 5 رج بافتم تا رج 18 هم، بعد رج 19 هم دوباره اینجا کم کردم، بعد اینجا دوباره 5 رج بافتم و در رج 25 اینجا آخرین سری از دانه ها کم کردم. پس من اینجا 5 سری به همین ترتیب از دانه ها کم کردم و 10 تا دانه از هر قسمت کم شده. من 8 تا تقسیم بندی داشتم و الان برای هر قسمت 2 تا دانه باقی مونده و الان اینجا روی میل 16 تا دانه دارم. آخرین سری اینجا در رج 25 به همون ترتیب از دانه ها کم کردم. بعد رج بعدی رج 26 رو مثل رج دوم مدل بافتم تا انتهای رج، یعنی این 16 تا دانه رو مثل رج دوم بافتم تا انتهای رج. الان از اینجا به بعد 2 تا این دانه ها رو میخوام با هم دیگه یکی کنم. این هم توضیح بدم که تقریبا از اینجا به بعد چون تعداد دانه ها کم میشه به راحتی نمیشه گرد بافی رو با میل سیمی 40 سانتی متر انجام داد و باید سیم رو از 2 قسمت باف بکشید بیرون، یا اینکه میتونید این قسمت بالا رو با 4 میل یا 5 میل ببافید. الان من اینجا میخوام این دانه ها رو 2 تا با هم دیگه یکی بکنم و سیم رو از اینجا کشیدم بیرون، از اینجا هم میکشم بیرون و اینطوری 2 سر میل به هم نزدیک میشن. پس برای این قسمت ها هم دقیقاً همین کار رو انجام دادم. علامت گذار ابتدایی رجم اینجا بود و دوباره اینجا میذارم. پس اینجا تا رج 26 بافتم و الان 2 تا دانه ها رو میخوام با هم دیگه یکی بکنم.
جهت این دوتا دانه رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم و هر دوتا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. این دوتا دانه هم جهتشون رو عوض میکنم و به این صورت به زیر میبافم. پس به همین ترتیب دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی میکنم. خب ببینید سیم رو از اینجا میکشم بیرون و دانه های اینجا رو میخوام ببافم. از اینجا هم سیم رو اینطوری میکشم. ببین هر سری باید سیم رو اینطوری از دو قسمت بکشیم بیرون تا دو سر میل به هم نزدیک بشن. خب اینجا هم این دانه زیر هست، جهتش رو عوض میکنم و دانه رو هم اینطوری جهتش رو عوض میکنم و به همون ترتیب به زیر میبافم. پس تا انتها دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی میکنم. ببخشید من مجبور شدم که ویدیو رو قطع بکنم. پس من تا اینجا انجام دادم و دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی کردم. این انتهای رج هم دوتا دانه دارم. دوباره به همون ترتیب دو سر میل ها رو به هم دیگه نزدیک میکنم و اینجا جهت این دوتا دانه رو عوض میکنم، با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. پس تا انتها دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی کردم و من الان اینجا 8 دانه دارم. علامت گذار ابتدای رج رو این سمت میندازم و الان این 8 دانه رو یک دور به زیر میبافم. تا انتها دانه ها رو به زیر میبافم. خب یک دور این 8 دانه رو به زیر بافتم، به ابتدای رج رسیدم، علامت گذار رو بر میدارم و در این رج دوباره دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی میکنم. خب دو سر میل ها رو به هم دیگه نزدیک میکنم. اگر اینجا رو گم میکنید دوباره میتونید علامت گذار رو همینجا بذارید. من دوباره اینجا میذارم و الان دوتا دانه ها رو با هم دیگه یکی میکنم. جهت این دوتا دانه رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم و هر دوتا رو با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. جهت این دوتا هم عوض میکنم و به همون ترتیب انجام میدم. این دوتا هم با هم دیگه یکی میکنم. دوتا دانه اینجا هم با هم دیگه میگیرم و یکی میکنم. خب این دوتا دانه هم جهتشون رو عوض میکنم، به میل برمیگردونم و با هم دیگه میگیرم به زیر میبافم. ببینید این قسمت انتها الان 4 دانه دارم و برای این 4 دانه بافت تنابی رو انجام میدم. خب ببینید الان نخم اینجاست. دانه ها رو روی این سر میل میکشم و از اینجا میبافم. نخم رو دستم میگیرم، ببینید نخ اینجاست و از اینجا دانه ها رو به زیر میبافم. خب دوباره به همون ترتیب دانه ها رو روی این سر میل میکشم و نخم اینجاست، از اینجا دانه ها رو میبافم. دوباره به همون ترتیب انجام میدم. خب پس اینجا هم چند رج بافت تنابی انجام دادم. خب نخم رو قیچی کردم، وارد سوزن میکنم و الان ببینید نخم اینجاست. دوباره دانه ها رو روی این سر میل میکشم، نخ اینجا رو سفت میکنم و سوزن رو وارد این دانه ها میکنم و اینجا رو اینطوری جمع میکنم. از اینجا نخم رو میفرستم پشت بافت. ببینید اینجا بافت حالت دولاییه داره، این بافت تنابی. از وسط اینجا رد میکنم
و میفرستم پشت بافت. نخ رو از اینجا یک مقدار لابلای بافتم میکشم، فیکسش میکنم و بعد اضافه نخ رو قیچی میکنم. این نخ ابتدای کار همونطور که قبلا گفتم وارد سوزن میکنم و دو طرف بافت رو به هم دیگه وصل میکنم. نخ رو لابلای بافتم کشیدم و بعدش کلاه رو شستم. من با ماشین لباسشویی کلاه رو شستم. وقتی از داخل ماشین در آوردم یه کوچولو نم داشت. کلاه رو روی سطح صاف پهن کردم، تمام قسمت ها رو با دستم صاف کردم، مخصوصا این قسمت بالا رو قشنگ اینطوری کشیدم و صاف کردم و همونطوری گذاشتم که خشک بشه. شما هم حتما کلاهتون رو بعد از اینکه تکمیل شد یا بشویید یا بخار بدید تا بافتتون یک دست‌تر و قشنگتر بشه. و اینجا برای قسمت لبه کلاه کش لابلای بافتم کشیدم. اینجا 2 ردیف کش لابلای بافتم کشیدم. من از کش‌های بیرنگ و نامری استفاده کردم و اینجا دور تا دور 2 ردیف لابلای بافت کشیدم. ببینید اینجا کاملا حالت کشی داره، از هم باز میشه و همچنین اینطوری جمع میشه. کلاه رو من متناسب با دور سر خودم بافتم، ولی خب خواستم این قسمت لبه کلاه جمع شدگی بیشتری داشته باشه، به خاطر همین اینجا کش لابلای بافتم کشیدم که من آموزش این روش رو در کانال گذاشتم و اونجا روش اضافه کردن یا کشیدن نخ لابلای بافت رو روی همین کلاه آموزش دادم که ویدیوش رو براتون این بالا میذارم و برای این تکنیک و روش میتونید به اون ویدیو مراجعه بکنید. خب همونطور که تماشا میکنید این قسمت لبه قشنگ جمع میشه و کاملا حالت کشی داره. خب این هم از آموزش کامل این مدل کلاه. امیدوارم که لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش بکنید، بهم انگیزه میده ویدیوهای بیشتری با شما به اشتراک بذارم. اگر هم این کلاه رو بافتید حتما عکسش رو برای من بفرستید، من خیلی خوشحال میشم. از بافتنی لذت ببریم و تا ویدیو بعدی خدافظ.